سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره با همین کیک مربایی جذاب و خوشمزه رو درست کنیم. اگه طرفدار کیک‌های میوه‌ای هستین و یه شیشه مربا تو خونه دارین، دست به کارشین و حتما این کیک رو باهاش درست کنید. بهتون قول میدم حتی یه تیکش هم باقی نمیمونه. برای درست کردن این کیک نیاز داریم به 2 عدد تخم مرغ، 100 گرم شکر، 100 گرم شیر، 80 گرم روغن مایه، 200 گرم آرد، 1/4 قاشق چایخوری نمک، 1/2 قاشق چایخوری وانیل، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، 1 قاشق سوپخوری نشاسته ذرت و 150 تا 200 گرم مربا. ابتدا تخم مرغ ها رو همراه با وانیل و نمک با همزن مخلوط می‌کنیم. بعد شکر رو اضافه کرده و به مدت 2 دقیقه با همزن میزنیم تا روشن و پفکی شه. حالا شیر و روغن مایه رو اضافه و مخلوط میکنیم. در آخر هم آرد و بیکینگ پودر رو روی مواد الک کرده و تا زمانی که مواد یک دستشن هم میزنیم. قالب 20 سانتی رو کاغذ روغنی میندازیم و نصف مواد کیک رو داخلش میریزیم و به مدت 10 دقیقه تو فر از قبل گرم شده با دمای 200 درجه میپزیم. تو این مدت مربامون رو با نشاسته ذرت مخلوط میکنیم. من از مربای توت فرنگی استفاده کردم، ولی شما از هر مربایی که دوست داشتین میتونید استفاده کنید. زمانی که کیک رو از فر درآوردیم، مربامون رو روی کیک میریزیم و پخش میکنیم. بعد باقی مواد کیک رو روی اون ریخته و دوباره کیک رو داخل فر با دمای 180 درجه به مدت 20 تا 30 دقیقه میپزیم. دما برای فر برقی باید 10 تا 15 درجه کمتر باشه. من در آخر یکم گریل بالا رو روشن کردم که کیک طلایی و خوش رنگ شه. بعد از پخت اجازه میدیم کمی کیک خنک شه و بعد از قالب در آورده و روش کمی پودر قند الک میکنیم و بعد میتونید نوش جان کنید. اگر این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگه سوالی داشتین میتونین تو کامنت ها ازم بپرسین. حتما بهم بگو که دوست داری رسیپی بعدی چی باشه. برای دیدن رسیپی های بیشتر یه سر به کانالم بزن.